یه روز خدای متعال میفرماید که این یکم منکم 20 صابرون یغلبوا مئتین. یه روز میفرماید این یکم منکم 100 صابرتون یغلبوا مئتین. یعنی یه روز باید با 10 برابر بجنگن، یه روز با 2 برابر باید بجنگن. این در حکمت الهی قصوری وجود نداره بلا شک، خب معلومه. این مربوط به شرایط. در یک شرایطی وضع جوری است که خدای متعال میگه بایستی یکیتون با 10 تا بجنگید. یه شرایطی هم پیش میاد که وضع جوری است که خدای متعال میفرماید که یکیتون با 2 نفر باید بجنگید. این اختلاف شرایط، اختلاف احکام به اختلاف تکالیف رو پیش میاره. یه روز بعد رست و حرکت اونچنانی و اینها یا فتح مکه است و اینا، یه روزم از اعجبتکم کثرتکم در روز حنین است و یوم حنین از اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا. اینجوریه. باید در هر جایی شرایطی وجود دارد، باید بر طبق اون شرایط عمل کرد. خب اگر غفلت از شرایط شد ضرر میکنه. چه مردم شرایط را ندانند، چه نخبگان به شرایط توجه نداشته باشند. به خصوص اگر چنانچه نخبگان غفلت از اوضاع و شرایط و وضعیت موجود و جایگاهی که قرار دارد نظام، غفلت از این اگر بکنند ضربه خواهیم خورد.